چطوری؟ خوبم. بده ببینمش. بیا جانم، چطوری؟ من بهت اول شما بگین. نه اول تو بگو. خب نه چیزی نیست، شما بگین. خانم یکی اومده دیدنتون. کی میخواد منو ببینه؟ خانم تو سالن نشستن. پدر جون، منو ببخش دخترم. پدر جون چی کار میکنین؟ این دستا برای عذرخواهی از من نیستن، واسه اینه که رو سرم دست بکشین. نه دخترم، هر چقدر عذرخواهی کنم بازم کم. من خیلی بهت ظلم کردم. نه پدر جون، این بله نوای منه. پسر ازبیر من، نوای من، وارث خانواده من. دخترم، من اومدم ببرمت. الان دیگه نمیذارم اینطوری تنها بشی. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे राव चकलो